یار دین و دنیایم. محصلین جوان و پرتوان اکادمی ملی نظامی با قلبهای مملو از عشق به خدا، وطن و مردم با چهره‌های بشاش و یونیفرم زیبای خویش در قلب هر افغان غرور و افتخار می‌آفرینند. جه تفنگ من با جهان سخن دارد، نعره‌های تکبیرم موج صف شکن دارد. جه تفنگ من با جهان سخن دارد، از فراز سنگرها شور آتشین دارم. در ره عدوی دین هر کجا کمین دارم. من به نصرت یزدان باور و یقین دارم. من به مشرک و ملحد در همه وطن دارد، از هرات و بغداد تا غزه و یمن دارد. لبيك يا الله لبيك يا الله لبيك اللهم لبيك لبيك اللهم لبيك خدایا غواړو چې ستا در حق دین صوفي